سلام، خیلی خوش اومدین به اولین قسمت از آموزش وب فلو. در این دوره قراره با هم یاد بگیریم چطور بتونیم سایت‌های حرفه‌ای یا مدرن طراحی کنیم بدون نیاز به کدنویسی. وب فلو به عنوان یک ابزار حرفه‌ای طراحی سایت این فرصت رو به شما میده که بدون نیاز به دانش کدنویسی و بدون نیاز به نوشتن یک خط کد بتونید سایت‌های حرفه‌ای و مدرن طراحی کنید. در واقع در پشت صحنه اون کد مورد نیاز به صورت استاندارد و تمیز تولید میشه. فقط شما کافیه که اون طرحی که مورد نظرتون هست رو طراحی کنید. در مقایسه با وردپرس هم نیاز نیست پلاگین های مختلف نصب کرد و نگران امنیت و بروزرسانی های سایت بشید. چند نمونه از سایت هایی که با وب فلو طراحی شدن رو ببینیم. یک سایت فروشگاهی، شروع کنیم برای ثبت نام داخل سایت وب فلو و اولین پروژه‌مون رو بسازیم. برای ثبت نام وارد سایت وب فلو میشیم. خودش بهمون پیشنهاد میده که میتونین با اکانت جیمیلتون ساین اپ کنید به صورت مجانی، یا این اکانت جیمیلتون انتخاب میکنید، یا اینکه اگر خواستید میتونید get started این بالا رو کلیک کنید و مسیر رو طی کنید. قبلش یک مروری میکنیم ببینیم چه پلن هایی داره. پرایسینگ رو میزنیم و وارد صفحه پلن هاش میشیم. دو مدل پلن کلی داره، یکی سایت پلن و یکی هم ورک اسپیس پلن. خب ورک اسپیس پلنز، اول ورک اسپیس پلنز رو ببینیم. ورک اسپیس پلنز مناسب تیم ها و کسانی که میخوان با هم گروهی کار کنن، به خاطر اینکه این یک آپشنی داره که میتونن برای کلابریشن خیلی مناسبه. یعنی میشه یه فرد خارجی، یک گروه، یک افراد خارجی خارج از پروژه رو دعوت کنه داخل پروژه و به صورت
یا به عنوان طراح یا به عنوان کسی که فقط ریویو میکنه، مشاهده میکنه و نظر میده، میتونن داخل پروژه کلابریت کنن، همکاری کنن. ولی اگر که با تیم نمیخواید کار کنید و کلابریشن نمیخواید داشته باشید، همین سایت پلن مناسبه که این قسمت کلابریشن نداره. خب همین سایت پلن یه حالت مجانی داره، یه حالت بیسیک داره برای سایت هایی که محتوای استاتیک دارن و محتوای داینامیک ندارن، CMS براشون وجود نداره، خاص قابلیت CMS. سایت هایی که محتوای CMS میخوان داشته باشن، محتوای داینامیک میخوان داشته باشن و از خصوصیت CMS استفاده کنن، بعد پلن های CMS و بیزینس رو استفاده کنن. اگر یه سایت فروشگاهی بخواید داشته باشیم، میشه از پلن های ای کامرس استفاده کرد. برای فروشگاه های کوچیک پلن استاندارد و فروشگاه بزرگتر پلن های پلاس و ادوانس. ورک اسپیس پلنز هم همونطور گفتم برای تیم، کسانی میخوان کار تیمی و گروهی انجام بدن به خاطر کلابریشن. یک پلن فری داره و 2 تا پلن دیگه. پلن فریش بهمون اجازه میده که 2 تا سایت بسازیم، هر سایت 2 تا پیج داشته باشه و محتوای داینامیک میتونیم داشته باشیم و از CMS استفاده کنیم و همچنین میتونیم هر کسی رو خواستیم یک نفر رو دعوت کنیم که سایتمون رو مشاهده کنه. این قابلیت کلابریشن خیلی مناسبه برای زمانی که شما میخواین توی رزومتون سایت ساخته شده‌تون رو نمایش بذارید، چون ممکنه کسی که رزومه شما رو داره مرور میکنه بخواد که دعوتش کنید داخل سایت وب‌پرو و تنظیماتی که شما انجام دادین و کارهای شما رو دقیق‌تر بررسی کنه. همچنین زمانی که شما ثبت نام میکنید داخل سایت وب‌پرو، اتوماتیک وار همین اکانت مجانی ورک اسپیس پلن فعال میشه. خب حالا میریم ثبت نام انجام میدیم. همونطور گفتم گت استارتد میزنیم. منتظر میشیم تا بهمون ساین اپ ویت گوگل رو نشون بده. ساین اپ میکنیم با اکانت گوگلمون. خب از همون اسم فامیل میپرسه، این که میپرسه چه سایتی برای چی میخواین داشته باشیم. میخواین برای یه مشتری سایت طراحی کنیم، برای شرکتتون میخواین سایت درست کنیم، یا برای خودتون سایت شخصی برای خودتون میخواین. خب مثلا ما برای کلاینت میزنیم، میخوایم برای یک مشتری سایتی درست کنیم. میخوایم به عنوان فریلنسر این کار کنیم یا یک آژانس. ما میزنیم به عنوان فریلنسر. چه مدل سایتی میخواین داشته باشین؟ سایت شرکتی، سایت فروشگاهی، پورتفولیو، بلاگ یا سایت های دیگه. ما فعلا سایت شرکتی رو انتخاب میکنیم. خب 3 تا آپشن به اون میده که میخواین از سایت ساز هوشمند خود وب‌فلو استفاده کنید یا تمپلیت های آماده وب‌فلو رو استفاده کنید، یا اینکه میخواین یه سایت خالی بهتون بده تا خودتون از پایه شروع طراحی کنید. ما همین گزینه سوم یعنی بلانک سایت رو انتخاب میکنیم، چون میخوایم خودمون طراحی کنیم سایتمون رو. یک اسمی که برای سایت رو میتونید انتخاب کنید، هر اسمی دوست داشتین، و کرییت میزنیم. بله سایتمون ساخته شد و این راهنما اینجا قرار داده از مرحله اول ساختن سایت تا پابلیش کردن. در جلسه بعدی تمام این تنظیمات نویگیتور و تنظیمات طراحی و نوار بالایی رو کامل توضیح میدم براتون و در جلسات آینده یک سایتی رو شروع کنیم به طراحی با ابزار مختلف طراحی و تنظیمات آنها آشنا میشیم. پس ما تو این جلسه یاد گرفتیم که وب‌فلو چیه و چه فرقی داره با روش‌های دیگه طراحی سایت، کدنویسی و غیر کدنویسی مثل وردپرس. پلن‌های مختلف وب‌فلو رو بررسی کردیم و به صورت رایگان ثبت نام کردیم و اولین پروژه‌مون رو ساختیم و آماده طراحی کردیم. در جلسات بعد شروع به طراحی می‌کنیم.
سایتتون رو بسازید و ویدیوهای بعدی رو مشاهده فرمایید. خوب و خوش باشید.